درود بر شما. محمد لامعی هستم و میخوام بخش دیگری از کتاب حال درمانی با دستان شفابخشو که نوشته باربارا آن برنر هست براتون بخونم. خوشحال میشم اگر لایک کنید و برای دوستان خودتون ارسال کنید. تقدیم به همه کسانی که در راه سفر به خانه اند. فصل هفتم، حوزه انرژی یا حاله انسان. حوزه انرژی انسان که با زندگی بشر ارتباطی تنگاتنگ دارد، تجلی حوزه انرژی کیهانی است. این حوزه را میتوان به کالبدی نورانی تشبیه نمود که جسم فیزیکی را احاطه نموده در آن نفوذ می نماید و تابش آن متأثر از خصوصیاتش بوده غالباً حاله نامیده می شود. این حوزه بخشی از حوزه انرژی کیهانی است که با اجسام همراه می گردد. این امر در مورد حوزه انرژی انسان نیز صادق است. محققین بنابر مشاهدات خود مدل‌هایی نظری از حوزه انرژی ساختند و آن را به چندین لایه تقسیم نمودند. هر یک از این لایه‌ها را گاهی کالبد نیز می‌خوانند. کالبدهای مذکور بر یکدیگر محیط بوده و به ترتیب بر هم تأثیر می‌گذارند. هر کالبد از کالبد قبلی لطیف‌تر بوده و نسبت به آن دارای ارتعاشات برتری است. تمرینی برای مشاهده حوزه انرژی انسان. ساده ترین طریق برای مشاهده حوزه انرژی انسان روشی است که در اینجا ذکر می گردد. چنانچه در جمعی حضور دارید، دایره‌ای تشکیل دهید و دست یکدیگر را بگیرید. بگذارید انرژی موجود در حاله شما در دایره به گردش درآید. برای مدتی این جریان ضربانی را حس کنید. جهت گردش این جریان کدام است؟ از فردی که در کنار شما ایستاده بپرسید که جهت از کدام سو است. آیا برداشت‌های شما با هم مطابقت دارند؟ حال بدون تغییر وضعیت یا حرکت دادن دست‌هایتان جریان انرژی را متوقف کنید. مدتی آن را در حالت سکون نگه دارید. این کار را همگی در آن واحد انجام دهید. سپس بگذارید مجدداً جریان برقرار گردد. دوباره سعی کنید. آیا متوجه تفاوت این دو حالت می شوید؟ کدام حالت دلپذیرتر است؟ حالا همین عمل را با یک نفر انجام دهید. در مقابل یکدیگر نشسته کف دستها را روی هم بگذارید. اجازه دهید انرژی به صورت طبیعی جریان یابد. جهت آن کدام است؟ انرژی را از کف دست چپ به بیرون بفرستید و بگذارید از دست راست وارد شود. سپس عکس این حالت را امتحان کنید. حالا جریان را متوقف نمایید. سپس سعی کنید آن را از هر دو دست خود به بیرون جاری کنید و پس از آن با هر دو دست انرژی را به داخل بکشید. رانش به بیرون، کشش به درون و توقف. 3 راه اساسی کنترل انرژی در جلسه درمانی هستند. آنها را تمرین کنید. حالا دستانتان را رها کنید و بین آنها 5 الی 12 سانتی متر فاصله ایجاد کنید. به آرامی دستانتان را به عقب و جلو حرکت دهید و فضای بین دستانتان را با نفر پهلویی کم و زیاد کنید. جسمی را بین دستانتان بسازید. آیا آن را حس می کنید؟ چه احساسی به شما دست می دهد؟ حالا دستانتان را بین 20 الی 25 سانتی متر از یکدیگر دور کنید. سپس آنها را به آرامی به طرف یکدیگر بیاورید تا جایی که حس کنید فشاری دستانتان را به عقب می‌راند. به گونه‌ای که ناچارید کمی نیرو به خرج دهید تا آنها را به هم نزدیک نمایید. در این وضعیت
لبه های یکی از کالبدهای انرژیتان با یکدیگر تماس یافتند. اگر فاصله دستانتان 2.5 الی 3 سانتی متر است، تماس یاد شده بین کالبدهای اتری است. اگر این فاصله در حدود 7.5 الی 10 سانتی متر است، حاشیه کالبدهای عاطفی شما با یکدیگر تماس گرفتند. حالا با دقت بسیار دستانتان را به هم نزدیک کنید تا بتوانید عملاً دو لبه کالبد عاطفی خود را با یکدیگر تماس دهید، یا به عبارتی دیگر حوزه انرژی دست راستتان پوست دست چپتان را لمس نماید. کف دست راست را در حدود 2.5 سانتی متر به کف دست چپ نزدیک کنید. در این حال حاشیه حوزه انرژیتان پشت دست چپ را لمس نموده در آن ناحیه احساس سوزش و خارش می کند. در این وضعیت حوزه انرژی دست راستتان از درون دست چپ عبور نموده است. اکنون مجدداً دستتان را جدا کرده در حدود 17.5 سانتی متر فاصله دهید. انگشت اشاره دستتان را به سوی کف دست چپ نشانه بگیرید. اطمینان حاصل کنید که نوک انگشت در حدود 2.5 الی 3.5 سانتی متر از کف دست چپ فاصله داشته باشد. حالا روی کف دستتان دایره‌ای فرضی بکشید. چه احساسی دارید؟ قلقلک؟ این چیست؟ با کم کردن نور اتاق دستانتان را به گونه‌ای در مقابل هم قرار دهید که نوک انگشتانتان در برابر یکدیگر باشند. فاصله دست‌ها از صورت باید حدوداً 60 سانتی متر باشد. دقت نمایید که زمینه دیدتان دیواری نسبتاً سفید باشد. چشمان خود را به آرامی در فضای بین انگشتان متمرکز کنید. بین انگشتان باید حدوداً 3.5 سانتی متر فاصله باشد. به نور درخشانی نگاه نکنید. بگذارید چشمانتان آرام گیرند. چه می‌بینید؟ انگشتان را به هم نزدیک و سپس از هم دور نمایید. در فضای بین انگشتان چه روی می‌دهد؟ در اطراف دست‌ها چه می‌بینید؟ به آرامی یک دست را بالا و دیگری را پایین بیاورید تا انگشتان دیگری در مقابل یکدیگر قرار گیرند. حالا چه اتفاقی افتاد؟ در حدود 95% از افرادی که این تمرین را انجام می‌دهند چیزی را رؤیت می‌کنند. هر کس چیزی را احساس می‌کند. برای یافتن پاسخ پرسش‌های بالا به آخر فصل مراجعه نمایید. پس از انجام تمریناتی که ذکر شد و تمرینات فصل 9 که برای رؤیت حوزه انرژی دیگران تنظیم شده‌اند، به تدریج خواهید توانست چند لایه نخستین حاله را از گونه که در شکل الف 1 7 نشان داده شده است رؤیت نمایید. بعدها وقتی که به دیدن لایه‌های اولیه عادت کردید، می توانید تمرینات حس برتر را که در فصول 17، 18 و 19 درج شده است انجام دهید. با باز شدن تدریجی چشم سوم یا چاکرای ششم خواهید توانست سطوح برتر حاله را مشاهده نمایید. اکنون که تعداد زیادی از شما خوانندگان گرامی سطوح پستر حاله را لمس کرده، دیده و تجربه نموده اید، بیایید آنها را تشریح کنیم. تشریح کالبدهای حاله. افرادی که حاله را رؤیت کرده‌اند برای تشریح آن روش‌های بسیاری را به کار بردند. در تمام این روش‌ها حاله به لایه‌هایی تقسیم گشته بر اساس مکان‌ها، رنگ‌ها، درجه شفافیت، شکل، غلظت، درصد سیالیت و عملکرد تشریح شده است. هر یک از روش‌ها با نوع استفاده از حاله رابطه‌ای مستقیم دارد. دو روشی که بیش از سایر طرق به روش من شباهت دارند، روش جک شوارتز و رو روزالین هستند. جک شوارتز در کتاب خود به نام دست‌های انرژی انسان بیش از 7 لایه را شناسایی کرده است. رو روزالین در مرکز نور شفابخش کالیفرنیا مشغول به کار است. سیستم او هم 7 لایه‌ای است و در کتاب چرخه‌های نور
تحقیقی پیرامون چاکراها از این سیستم سخن گفته است. 7 لایه حوزه انرژی انسان. در برهه‌ای که به امر مشاوره و شفاگری اشتغال داشتم 7 لایه را شناسایی نمودم. در ابتدا صرفاً قادر به دیدن لایه‌های تحتانی بودم. این لایه‌ها نسبت به سایر سطوح غلیظتر و رؤیت آنها سهل‌تر است. با کسب تجربه بیشتر قادر به رؤیت لایه‌های بیشتری شدم. همواره برای آنکه لایه برتر را ببینم آگاهی برتر ضروری بود. بدین معنی که جهت درک سطوح فوقانی مانند لایه پنجم، ششم و هفتم لازم بود در وضعیت مدیتیشن قرار گیرم. در چنین شرایطی معمولاً چشمانم را می‌بستم. با سالها تمرین و ممارست توانستم لایه‌های فراسوی سطح هفتم را نیز مشاهده نمایم که در پایان همین فصل در این مورد به اختصار سخن خواهم گفت. در اثر مشاهده حاله افراد الگویی دوگانه و جالب توجه از حوزه انرژی بر من آشکار گشت. لایه‌های حوزه انرژی یک در میان دارای ساختاری بسیار سازمان یافته همچون امواجی ساکن از الگوهای نور هستند، در حالی که لایه‌های مابین آنها ظاهراً از سیالاتی رنگارنگ تشکیل شدند که مدام در حرکت می‌باشند. این سیالات در درون قالب‌های گروه اول جریان می‌یابند. جهت این جریان گویی توسط الگوهای ساکن یاد شده تعیین می‌گردد، زیرا سیال در جهت رشته‌های نور لایه ساختاری مذکور جریان می‌یابد. صور ساکن نورانی خود دارای تشعشع بوده علالظاهر از رشته‌های بسیار ظریف نور تشکیل شدند. این رشته‌ها به سرعت چشمک می‌زنند و تعداد این نوسانات در رشته‌های مختلف متفاوت است. به نظر می‌رسد بار الکتریکی بسیار ضعیفی در امتداد این رشته‌ها در حرکت است. به این ترتیب لایه‌های اول، سوم، پنجم و هفتم دارای ساختاری معین هستند، در حالی که لایه‌های دوم، چهارم و ششم از سیالاتی تشکیل شده‌اند که شکل مشخصی ندارند. لایه‌های دست دوم به واسطه جریان یافتن در درون لایه‌های فرد اول، سوم، پنجم و هفتم شکل می‌گیرند و بدین طریق تا حدودی به شکل لایه‌های ساختاری در می‌آیند. بنابراین کالبد عاطفی بر کالبد اتریک محیط بوده و آن نیز به نوبه خود در جسم فیزیکی نفوذ می‌کند. در عمل نمی‌توان هر کالبد را صرفاً یک لایه نامید، هرچند ما چنین مشاهده می‌کنیم، بلکه آن نسخه‌ای وسیع‌تر از خویش ماست که مرکب از کالبدهای محدودتر دیگر می باشد. از نقطه نظر دانشمندان هر لایه‌ای را می توان به عنوان محدوده‌ای از ارتعاشات تلقی نمود که فضای محدوده‌های ارتعاشی بالاتر و پایینتر را اشغال می کند. برای رؤیت هر سطحی آگاهی بیننده باید با سطح فرکانسی همان لایه تنظیم گردد. بنابراین ما 7 کالبد داریم که همگی در یک زمان یک فضا را اشغال کرده هر یک وسیع‌تر از دیگری هستند. این امری است که ما در زندگی روزمره بدان خو نگرفته ایم. بسیاری از مردم چنین فکر می‌کنند که حوزه انرژی شبیه پیازی است که می‌تواند آن را لایه به لایه پوست کند. خیر، اینطور نیست. لایه‌های ساختاری فرد غالب تمامی اعضای کالبدی فیزیکی مانند اعضای داخلی، رگ‌ها و غیره و نیز اعضای دیگر که در کالبد فیزیکی وجود ندارند را در خود حمل می‌کنند. جریان عمودی از انرژی در امتداد نخاع حرکت می‌کند و به بالا و پایین می‌رود. این جریان
از بالای سر و پایین دنبالچه عبور کرده در کالبدهای دیگر نیز جاری می گردد. من آن را جریان نیروی عمودی اصلی می نامم. در حوزه انرژی گرداب‌های مخروطی چرخانی به نام چاکرا وجود دارد که نوک مخروط آنها به جریان نیروی عمودی اصلی متصل است. قسمت پهن این مخروط‌ها در حاشیه کالبدی قرار دارد که چاکرا در آن مستقر است. 7 لایه و 7 چاکرای حوزه انرژی. هر لایه‌ای دارای شکلی متفاوت و وظیفه‌ای معین است. در حال هر سطح با یکی از چاکراها در انطباق می باشد. یعنی نخستین لایه با اولین چاکرا و به همین ترتیب الی آخر. این اصطلاحات تعبیراتی عمومی هستند که با بررسی دقیق تر به مفاهیمی بسیار پیچیده تر مبدل می گردند. اجمالاً برای به دست دادن دورنمای عمومی فهرستی از کالبدها و چاکراها را قید می نمایم. اولین لایه حوزه انرژی و نخستین چاکرا با وظیفه حواس فیزیکی ارتباط دارند، مانند احساس رنج و لذت فیزیکی. این کالبد با وظایف خودکار و خودگردان جسم مرتبط است. کالبد و چاکرای دوم به خصوصیات عاطفی انسان مربوط می شوند. این کالبد و چاکرا ابزار حیات عاطفی و احساسات ما می باشند. لایه سوم با حیات ذهنی و اندیشه تسلسلی ما سر و کار دارد. چاکرای سوم نیز با همین مقوله در ارتباط است. لایه چهارم و نیز چاکرای مربوط به آن مرکبی است که از طریق آنها نه تنها به محبوب بلکه در مفهوم کلی به بشریت عشق می‌ورزیم. چاکرای چهارم تامین کننده انرژی عشق است. سطح پنجم به اراده برتر مربوط می شود که با مشیت الهی رابطه ای عمیق تر دارد. چاکرای پنجم به قدرت بیان، به سخن درآوردن ناگفته ها گوش سپردن و قبول مسئولیت اعمالمان مربوط می گردد. کالبد و چاکرای ششم به عشق عرفانی و ماورایی مربوط می شوند. این عشق ورای محدوده عشق بشری بوده تمام حیات را در بر می گیرد. این عشق مبین بذل و توجه و حمایت نسبت به تمامیت هستی است و تمام صور حیاتی را تجلیات ارزشمند خداوند می داند. کالبد و چاکرای هفتم با شعور برتر، دانایی و تلفیق ساختار معنوی و فیزیکی ما ارتباط می‌یابد. بنابراین در دستگاه انرژی ما برای حواس، عواطف، اندیشه‌ها، خاطرات و سایر تجربیات غیر فیزیکی که در برابر پزشکان و درمانگران از خود بروز می‌دهیم، جایگاه‌های ویژه‌ای وجود دارد. درک چگونگی رابطه علائم بیماری‌های جسمی با این جایگاه‌ها ما را در شناخت و درک طبیعت بیماری‌های مختلف و نیز سرشت سلامتی و ناخوشی یاری می‌دهد. بنابراین بررسی حاله می‌تواند پلی بین طب سنتی و دغدغه‌های روانی ما به وجود آورد. جایگاه هر یک از 7 چاکرا. محل 7 چاکرای اصلی انسان که در شکل الف 2 7 به نمایش درآمده است، با شبکه‌های عصبی اصلی جسم در آن ناحیه بدن در انطباق باشد. یکی از متخصصین تشعشع‌شناسی به نام دکتر دیوید تنسلی در کتاب تشعشع‌شناسی و کالبدهای لطیف انسان چنین می‌نویسد که 7 چاکرای اصلی انسان در نقاطی به وجود آمدند که در آنها خطوط ثابت نور 21 بار یکدیگر را قطع می‌نمایند. 21 چاکرای فرعی نیز در نقاطی واقعاً که شعاع‌های انرژی 14 بار از آنها عبور می‌کنند. شکل 2-7 محل این چاکراها از این قرار است جلوی هر یک از گوش‌ها، بالای هر سینه، نقطه تلاقی استخوان‌های ترقوه، کف دو دست، کف دو پا، پشت هر یک از چشم‌ها
برای هر یک از بیضه ها در مردان و در زنان در محل هر یک از تخمدان ها نزدیک کبد، معده، دو چاکرا در رابطه با طحال، پشت هر یک از چشم ها برای هر یک از بیضه ها در مردان و در زنان در محل هر یک از تخمدان ها نزدیک کبد، معده، دو چاکرا در رابطه با طحال، پشت هر یک از زانوان نزدیک لوزیتین و یکی نزدیک شبکه خورشیدی. قطر این چاکراها 7.5 سانتی متر و فاصله دهانه آنها از بدن 2.5 سانتی متر است. دو چاکرای کوچک کف دستها در درمان نقش بسیار مهمی دارند. در اینجا خطوط انرژی 7 بار یکدیگر را قطع کرده گرداب‌های کوچکتری به وجود می‌آورند. تعداد زیادی مراکز جمع نیروی کوچکتر نیز وجود دارند که شعاع‌های کمتری از آنان عبور می‌نمایند. به عقیده تنسلی به احتمال خیلی زیاد این گرداب‌های کوچک در انطباق با نقاط طب سوزنی چینی میباشند. هر یک از چاکراهای اصلی جلوی بدن جفتی در قسمت پشت دارد. این زوج با هم به عنوان بخش‌های پیشین و پسین چاکرا محسوب می‌گردند. بخش‌های پیشین به احساسات و قسمت‌های پسین چاکراها به تمایلات و اراده انسان مربوط می‌باشند و 3 چاکرای واقع در منطقه سر با تفکرات در ارتباط هستند. شکل 3-7 به این ترکیب چاکرای 2 از دو چاکرای 2 الف و 2 ب تشکیل شده است و چاکرای 3 از بخش‌های 3 الف و 3 ب به همین ترتیب تا چاکرای 6. می توان چاکرای 1 و 7 را جفت یکدیگر دانست، زیرا آنها دو انتهای باز جریان نیروی عمودی اصلی را تشکیل می دهند. همانطور که قبلا گفتیم این جریان در طول نخاع به بالا و پایین می رود و نوک مخروط تمام چاکراها با آن در ارتباط است. نوک مخروط چاکراها یعنی محل اتصال آنها با نیروی جریان اصلی ریشه یا قلب چاکرا نام دارد. درون قلب چاکرا دریچه هایی وجود دارد که عمل تبادل انرژی بین لایه های مختلف حوزه انرژی و چاکرا را تحت کنترل دارد. بدین معنی که هر یک از 7 چاکرا خود دارای 7 لایه است که هر لایه با یکی از لایه های حاله مرتبط می باشند. هر یک از چاکراها در هر لایه‌ای نسبت به لایه دیگر متفاوت است که در وصف هر چاکرا به جزئیات مطلب اشاره خواهم کرد. برای آنکه انرژی به مقدار مشخصی از طریق چاکرا و از لایه‌ای به لایه دیگر منتقل گردد، میبایست از دریچه ریشه چاکرا عبور نماید. شکل 4-7 حوزه انرژی و لایه‌های تو در توی آن و تمام لایه‌های هفتگانه چاکراها را نشان می‌دهد. در شکل 3-7 می‌توان انرژی حوزه انرژی کیهانی را که در درون تمام چاکراها جاری است مشاهده نمود. هر یک از گرداب‌های چرخان انرژی ظاهراً انرژی را از حوزه انرژی کیهانی جذب می‌کنند یا می‌مکند. به نظر می‌رسد طرز عمل این مخروط‌ها همچون گرداب‌های سیالات است، یعنی پدیده‌هایی در هوا یا آب مانند گرداب‌های دریا، گرداب یا فواره‌های آب یا تندبادهای سهمگین که ما با آنها آشنایی داریم. انتهای آزاد یک چاکرای طبیعی در لایه اول حاله حدوداً 15 سانتی متر قطر و 4 سانتی متر از بدن فاصله دارد. وظایف 7 چاکرا: هر یک از گرداب‌های نامرده با حوزه انرژی کیهانی انرژی تبادل می‌کنند. بنابراین هنگامی که از احساسی همچون باز بودن سخن می‌گوییم به لحاظ لفظی درست است.
تمام چاکراهای اصلی، فرعی، چاکراهای کوچکتر و نقاط طب سوزنی روزنه هایی برای آمد و شد انرژی به درون حوزه انرژی هستند. ما در برابر دریای انرژی اطراف خود همچون اسفنج هستیم و از آنجایی که این انرژی همواره با نوعی آگاهی همراه است، ما آن را در قالب دیدن، شنیدن، لمس کردن، الهام گرفتن و یا دانایی بدون واسطه تجربه می کنیم. بنابراین در میابیم که کلمه باز دارای دو مفهوم است. اولا به معنی داد و ستد مقدار متنابهی از انرژی کیهانی به واسطه چاکراهای بزرگ و کوچک و ثانیاً به معنی جذب انرژی و به تبع آن تمام آگاهی همراه آن است. این کار ساده ای نیست و بیشتر ما از عهده آن بر نمی آییم. در غیر این صورت جریان انرژی ورودی به لحاظ کمی بسیار زیاد می بود. محتوای روانی هر چاکرا با افزایش جریان انرژی در آن به حوزه آگاهی وارد می گردد. با آزادسازی ناگهانی انرژی عناصر روانی بسیاری رها شده و ما به هیچ روی قادر به هضم آن نیستیم. بنابراین در هر روندی که برای رشد برمیگزینیم عمل باز کردن هر یک از چاکراها را به کندی انجام می دهیم. بدین ترتیب برای هضم و به کارگیری عناصر روانی آزاد شده در زندگی روزمره خود فرصت کافی خواهیم داشت. گشودن چاکراها و افزودن سرعت جریان انرژی امری است مهم، زیرا با افزایش جریان انرژی میزان تندرستی ما نیز افزایش می‌یابد. بیماری در دستگاه انرژی معلول عدم توازن در انرژی یا بروز مانعی در مسیر آن است. به عبارت دیگر فقدان جریان انرژی در دستگاه انرژی انسان نهایتاً منجر به بیماری می گردد. این عدم توازن در عین حال حواس را مختل و احساسات را به رکود کشانده، بدین طریق تجربه زندگی کامل و آرام را تحت شعاع قرار می دهد. به هر تقدیر ما به لحاظ روانی برای بازنگاه داشتن چاکراها بدون به کار بردن تلاش و توسعه دانایی و خلوص آماده نیستیم. هر یک از حواس پنجگانه ما با یکی از چاکراها مرتبط است. لامسه با نخستین چاکرا شنوایی، بویایی و چشایی با چاکرای پنجم و بینایی با چاکرای ششم مرتبط می باشند. در مورد این مطلب به طور مفصل در فصل مربوط به حواس بحث خواهد شد. چاکراهای حوزه انرژی 3 وظیفه اصلی دارند. 1. تأمین انرژی حیاتی هر یک از کالبدهای حوزه و به تبع آن کالبد فیزیکی. 2. فراهم آوردن شرایط رشد جنبه‌های مختلف آگاهی. هر یک از چاکراها با یکی از عملکردهای روانی به خصوص مرتبط می باشند. فصل 11 تأثیرات روانی گشودن چاکراهای معین در کالبدهای اتری، عاطفی و ذهنی را به بحث می‌گذارد. 3. انتقال انرژی بین لایه‌های مختلف حوزه. هر یک از لایه‌های حاله 7 چاکرای خاص خود را داراست که هر یک در همان ناحیه کالبد فیزیکی قرار دارند. از آنجا که هر لایه نسبت به لایه قبلی دارای گام فرکانسی بالاتری است، این امر امکان پذیر می گردد. به عنوان مثال در ناحیه چاکرای چهارم در واقع 7 چاکرا وجود دارد که هر یک نسبت به دیگری دارای محدوده فرکانسی بالاتری هستند. از دید ناظر
این چاکراها مانند لیوان‌های درون هم به نظر می رسند. چاکرای هر لایه برتر نسبت به قبلی بیشتر امتداد می یابد و اندکی نسبت به چاکرای تحتانی خود پهن‌تر است. از طریق معبر واقع در نوک چاکراها انرژی از یک لایه به لایه بعدی انتقال می یابد. در مورد اکثریت افراد این معابر بستند. گذرگاه‌های یاد شده در نتیجه تصفیه معنوی گشوده می‌گردند و بدین ترتیب چاکراها به ناقل انرژی از یک لایه به لایه دیگر مبدل می‌شوند. هر یک از چاکراها کالبد اتری مستقیما با همان چاکرا در کالبد لطیفتر بعدی که آن را در بر گرفته است ارتباط دارد. چاکراهای کالبد عاطفی با همتاهای خود در کالبد بعدی یعنی ذهنی مرتبط هستند. این امر در مورد هر 7 لایه صادق است. مکاتب اسرار شرق هر یک از چاکراها را دارای تعداد معینی گلبرگ می دانند. با بررسی دقیق تر معلوم می گردد که این گلبرگ ها در واقع گرداب های کوچکی هستند که با سرعت بسیار در گردشند. هر گرداب ارتعاش خاصی از انرژی را تأمین می کند که با فرکانس چرخش آن در انطباق است. برای مثال چاکرای لگن دارای 4 گرداب کوچک بوده 4 فرکانس اصلی انرژی را تأمین می نماید و به همین ترتیب الی آخر. رنگ های رویت شده در هر چاکرا مربوط به فرکانس انرژی خاصی هستند که توسط آن چاکرا تأمین می گردد. جدول 5 و 7 چاکراهای اصلی و مناطق مختلف بدن که توسط آنها تغذیه می شوند. از آنجا که وظیفه تأمین انرژی حیاتی بدن به عهده چاکراهاست، هر نوع بیماری مستقیما به آنها ارتباط دارد. در جدول 5 7 چاکرای اصلی که در امتداد نخاع قرار دارند و نواحی تحت کنترل آنها فهرست شده است. هر چاکرا با یکی از غدد درون ریز و یکی از مراکز اصلی عصبی در ارتباط می باشند. چاکراها انرژی کیهانی را جذب نموده آن را به اجزاء تشکیل دهنده‌اش تجزیه و از طریق مجراهای انرژی موسوم به نادی به سیستم عصبی، غدد درون ریز و سپس برای تغذیه بدن به خون میفرستند. وظایف پسیکوسوماتیک چاکراها که بعداً مفصلاً تشریح خواهند شد یعنی روابط متقابل فیزیکی، ذهنی و عاطفی در طبقه زمینی بیشتر به 3 کالبد اول حاله مربوط می باشند. به عنوان مثال هنگامی که چاکرای قلب به درستی عمل کند فرد در عشق ورزیدن زبردست خواهد بود. وقتی که چاکرای اول سالم باشد معمولاً انسان تمایلی شدید برای زیستن داشته دارای اتکا به نفس فراوان می باشد و در زندگی فردی بسیار با محتواست. هنگامی که چاکرای 6 و 7 به خوبی انجام وظیفه نمایند فرد دارای تفکری روشن و در غیر این صورت صاحب افکاری مغشوش خواهد بود. کالبد اتری لایه اول. کالبد اتری که نام آن برگرفته از اتر می باشد از خطوط ظریف انرژی که بی‌شباهت به خطوط صفحه تلویزیون نیست و همچون بافتی درخشان از اشعه‌های نور می باشد تشکیل شده است. ساختار این کالبد همچون کالبد فیزیکی بوده شامل تمام بخش‌های آناتومی و اعضای مشابه بدن می باشد. اتری دارای ساختمانی معین متشکل از خطوط نیرو یا قالب انرژی است که ماده فیزیکی بافت‌های بدن بر اساس این قالب شکل گرفته مستقر می‌گردند. وجود بافت‌های فیزیکی صرفاً به دلیل قالب حیاتی اتری است.
به عبارت دیگر حوزه مزبور پیش نیاز وجود جسم است، نه نتیجه وجود کالبد فیزیکی. در مشاهداتی که توسط دکتر جان پیراکس و من به عمل آمد، همین رابطه در گیاهان مورد تایید قرار گرفت. ما با استفاده از حس برتر مشاهده نمودیم که پیش از رشد برگ، قالب حوزه انرژی در ناحیه‌ای که بعدها آن برگ رشد خواهد کرد انعکاس یافته و سپس برگ در آن قالب از پیش به وجود آمده رشد می نماید. ساختمان شبکه‌ای کالبد اتری دارای جنبشی مداوم است. از دریچه نگاه یک روشنبین در امتداد خطوط انرژی این کالبد، شعاع‌های نور که به رنگ سفید متمایل به آبی می باشند در سراسر جسم متراکم فیزیکی در جنب و جوش هستند. کالبد اتری در حدود 5 الی 6 سانتی متر بالاتر از کالبد فیزیکی قرار دارد و ضربان آن 15 الی 20 سیکل در دقیقه می باشد. رنگ این لایه از آبی روشن تا خاکستری در نوسان است. لایه دارای رنگ آبی روشن به نسبت خاکستری خاص‌تر است، بدین معنی که کالبد اتری در فردی که دارای حساسیت بالاتر و کالبدی حساس‌تر است به آبی روشن میل می‌گردد، در حالی که یک ورزشکار دارای کالبد اتری خاکستری است. تمام چاکراهای این لایه همرنگ خود کالبد هستند، یعنی بین آبی و خاکستری در نوسان می باشند. چاکراها همچون گرداب‌هایی هستند که درست مثل خود کالبد از شبکه‌های نور تشکیل شده‌اند. انسان می تواند تمام ارگان‌های جسم فیزیکی را احساس کند، اما آنها از این نور آبی فام درخشان تشکیل شده‌اند. این ساختار اتری نیز مانند حوزه انرژی برگ قالب‌های رشد سلول‌های بدن را به وجود می‌آورند، بدین طریق که سلول‌های بدن در امتداد خطوط انرژی قالب اتری رشد می‌کنند. پیش از رشد سلول‌های قالب مربوطه فراهم می‌گردد. چنانچه می‌توانستیم کالبد اتری را به تنهایی مشاهده کنیم، ظاهراً به مرد یا زنی شباهت داشت که از خطوط نورانی آبی با درخشش دائمی متشکل شده است و شباهتی به مرد عنکبوتی ندارد. شاید بتوانید با نگاه کردن به شانه فردی در نور خفیف و در زمینه‌ای به رنگ سفید مات یا سیاه مات و یا آبی سیر جرقه‌های کالبد اتری را مشاهده کنید. این جرقه به عنوان مثال در ناحیه شانه به وجود آمده، سپس در طول بازو مانند موج به پایین می رود. با نگاهی دقیق تر بین شانه و مه آبی رنگ اتری فضای خالی را تشخیص خواهید داد. پس از آن لایه‌ای درخشانتر از نور آبی وجود دارد که با دور شدن از بدن به تدریج محو می گردد. باید بدانید که این نور به محض مشاهده ناپدید می شود، زیرا بسیار سریع حرکت می کند. هنگامی که برای حصول اطمینان مجدداً بدان ناحیه نگاه کنید، احتمالاً به صورت جرقه‌ای مواج به سر انگشتان دست رسیده است. با تلاش مجدد جرقه بعدی را خواهید دید. کالبد عاطفی، لایه دوم. کالبد دوم حاله یا کالبدی که لطیفتر از اتری است، عموماً کالبد عاطفی خوانده می شود و با عواطف سر و کار دارد. شکل این لایه تقریباً مشابه کالبد فیزیکی است. عنصر آن سیالتر از اتری بوده و نسخه دقیق کالبد فیزیکی نیست. ظاهراً مانند ابرهای رنگین از جنس عنصری لطیف در حرکتی سیال و دائمی است. فاصله سرحد آن جسم بین 2.5 تا 7.5 سانتی متر
می باشد. این لایه کالبدهای متراکمتر زیرین را در بر می گیرد. رنگهای آن از ابرهای شفاف و درخشان تا مه غبارآلود و تیره در نوسان است. این به شفافیت یا اغتشاش عواطف یا انرژی های مولد آنها بستگی دارد. عواطف سرشار از انرژی و روشنی همچون عشق، هیجان، شعف یا خشم، درخشان و زلال هستند و عواطف سرشار از انرژی و روشنی همچون عشق، هیجان، شعف یا خشم، درخشان و زلال هستند و عواطف مغشوش و تیره غبارآلود. در صورتی که عواطف دسته دوم در اثر برخوردهای فردی رواندرمانی و سایر موارد انرژی دریافت می کنند. رنگ‌های آنها به شکل اولیه خود یعنی شفافیت باز می گردند. در فصل 9 پیرامون این پدیده بحث خواهد شد. تمام رنگ‌های رنگین کمان در این کالبد موجودند. هر چاکرا گردابی است با رنگ‌هایی متفاوت از چاکراهای دیگر و این رنگ‌ها در ترتیب همچون رنگین کمان هستند. فهرست زیر نشانگر چاکراهای کالبد عاطفی و رنگ‌های آنهاست. چاکرای 1 قرمز، چاکرای 2 نارنجی قرمز، چاکرای 3 زرد، چاکرای 4 سبز چمنی روشن، چاکرای 5 آبی آسمانی، چاکرای 6 نیلی، چاکرای 7 سفید. در فصل 9 تعدادی از مشاهدات کالبد عاطفی در طول جلسات درمانی ارائه می شوند. در نگاهی کلی این کالبد متشکل از حباب‌های رنگی می نماید که در داخل قالب حوزه اتری و اندکی فراتر از آن در جنبش هستند. گاهی ممکن است فرد قطرات رنگی انرژی را به اطراف پرتاب نماید. این حالت به طور اخص در جلسات درمانی که افراد عواطف خود را رها می‌سازند قابل رؤیت است. کالبد ذهنی لایه سومین کالبد حاله کالبد ذهنی است. این کالبد فراتر از عواطف و دارای جنسی لطیفتر می باشد و محتوای آن افکار و پدیده های ذهنی است. کالبد مذکور معمولاً دارای رنگ زرد درخشانی بوده. در اطراف سر و شانه ها قابل رؤیت است و به طور کلی در اطراف بدن گسترش یافته درخشان تر می شوند. فاصله حاشیه آن از جسم بین 7.5 الی 20 سانتی متر است. کالبد ذهنی نیز یکی از کالبدهای سازمان یافته است و از ساختار عقیدتی ما تشکیل شده است. در بیشتر موارد این لایه زرد بوده، در درون آن قالب‌های فکری قابل رؤیت می باشند. قالب‌های فوق همچون حباب‌های شفاف و اشکالی متنوع مشاهده می شوند. رنگ‌های دیگری نیز روی این حباب‌ها را می پوشانند که در عمل از سطح عاطفی نشأت می گیرند. این رنگ به معنی احساس فرد در رابطه با آن اندیشه خاص است. هرچه اندیشه روشن‌تر و منظم‌تر باشد، قالب مربوطه نیز دارای همین خاصیت است. ما به واسطه تمرکز بر محتویات فکری این قالب‌ها آنها را تقویت می‌کنیم. اندیشه هایی که به صورت عادت در آمده اند به نیروهای منظم بسیار قدرتمندی تبدیل شده زندگی ما را تحت تاثیر قرار می‌دهند. مشاهده این کالبد برای من از همه دشوارتر بوده است. شاید بخشی از این دشواری به این دلیل باشد که انسان تازه در آغاز راه توسعه کالبد ذهنی و بهره برداری آشکار از قابلیت‌های ذهنی خویش است. به همین دلیل ما نسبت به فعالیت‌های ذهنی خویش کاملا آگاه بوده جامعه خویش را جامعه‌ای تحلیلگر می‌دانیم.
فراسوی جهان فیزیکی. در روشی که من جهت شفا به کار میبرم، 3 لایه تحتانی حاله انرژی های مورد مصرف جهان فیزیکی و 3 نوع انرژی مصرفی جهان معنوی مورد نظر است. لایه 4 یا کالبد اتری که با چاکرای قلب مرتبط است، معبر عبور تمام انرژی ها از جهانی به جهان دیگر است، بدین معنی که انرژی معنوی می باید از میان آتش قلب عبور کند تا به انرژی های تحتانی فیزیکی مبدل گردد و از سوی دیگر انرژی های فیزیکی متعلق به 3 لایه تحتانی باید از آذر استحاله‌گر قلب بگذرند تا به انرژی معنوی تبدیل شوند. در روش شفای همه جانبه که در فصل 22 مورد بحث قرار خواهد گرفت، از انرژی تمامی کالبدها و چاکراها بهره برداری نموده آنها را از قلب یا مرکز عشق عبور می دهیم. تا کنون موضوع بحث ما 3 لایه تحتانی بودند. اکثر روش‌های رواندرمانی که در این کشور مشاهده کرده ام صرفاً بر 3 لایه تحتانی و مرکز قلب متمرکز بودند. همین که فردی معاینه 4 لایه فوقانی حوزه انرژی را آغاز می نماید، همه چیز تغییر می یابد. زیرا با گشودن حواس در سطوح بالاتر از لایه 3 به تدریج تشخیص افراد یا موجودات فاقد کالبد فیزیکی که در آن اقلیم زندگی می کند میسر می گردد. در اثر مشاهدات خود و سایر روشنبینان چنین دریافتم که سطوح دیگری از حقیقت یا محدودیت‌های فرکانسی دیگری از واقعیت فراسوی جهان فیزیکی وجود دارند. 4 لایه فوقانی حاله با 4 طبقه از جهانهای مذکور در انطباق می باشند. مجدداً باید تکرار کنم که بحثی که در پی می آید تلاشی است برای تشریح پدیده‌های مشاهده شده و من اطمینان دارم که در آینده روشی بهتر برای این منظور به وجود خواهد آمد. روش حاضر برای من کاربرد دارد. بر اساس شکل 4 و 7 3 چاکرای فوقانی بدن را به طور عمومی با اعمال فیزیکی، عاطفی و ذهنی انسان از بعد معنویت مرتبط دانستیم. دلیل این امر این است که اکثر ما صرفاً از این اجزای وجودی خود و عملکردهای محدود آنها استفاده می کنیم. این مراکز جایگاه اراده برتر، عواطف برتر عاشقانه و دانایی برتر می باشند که در آن شرایط تمامی مفاهیم به یک باره ادراک می گردند. لایه 4 مربوط به عشق است. این دروازه عبور ما به سایر ابعاد هستی است. با وجود این تصویر اصلی به مراتب از این پیچیده تر است. هر یک از لایه های بالاتر از سطح 3 خود طبقه‌ای کامل بوده، دارای موجودات، اشکال حیاتی و اعمال شخصیتی هستند که فراتر از آنچه ما به عنوان بشر میشناسیم قرار دارند. هر یک جهانی مستقل هستند که ما در آن زندگی می کنیم. بیشتر ما این ابعاد حقیقت را در خلال رویا تجربه می کنیم ولی آن را به خاطر نمی آوریم. برخی از ما از طریق روش‌های مختلف مدیتیشن و به واسطه گسترش آگاهی خود قادریم به این وضعیت‌ها وارد شویم. روش‌های یاد شده مهر موجود در ریشه چاکراها را گشوده، بدین طریق معبری برای گذر آگاهی به سوی اقالیم برتر به وجود می آورند. در بحثی که در ذیل قید می گردد، من صرفاً به تشریح لایه‌های حاله و اعمال محدود آنها می پردازم. بعداً در همین کتاب مطالب بیشتری در مورد لایه‌های برتر یا محدوده‌های فرکانسی برتر درج خواهد شد. در اینجا یک بخش دیگه از کتاب حال درمانی با دستان شفابخش به پایان رسید.
امیدوارم که براتون مفید بوده باشه و من رو حمایت کنید. تا درودی دیگر، بدرود.